انسان یعنی اونس یعنی محبت و انسان یک حقیقت و یا واقعیتی است که از سه عنصر جسم، فکر و روح تشکیل شده. من می‌دانم بعضی از شما فرهیختگان که فکر می‌کنید که همه چیز رو باید ثابت کرد، به روح شاید معتقد نباشین. من احترام میذارم، ولیکن روح رو من فقط عاملی میبینم برای ایجاد انرژی در انسان، چون جسم به خودی خودش ترکیبیه که بعد از مدتی تحلیل میره و فکر در حقیقت یک اشعه است، از یک حقیقتی که حتی اگر هم ذهن شاید از بین بره که خودش یک امر مادی است، آیا فکر باقی میمونه نمیمونه؟ در بین روانشناسانی مثل کارل یونگ که به یک قوه جهانی، یک درک جهانی معتقدن، این است که به یک یونیورسال کازمیک انرژی یا فورس ما معتقدیم. حالا شما اسمشو بذار روح، اسمشو بذار حقیقت طبیعت، اون فرقی نداره. ولی آنچه که مورد توجه منه آن است که انسان جسمش فی الحقیقه با حیوان شریکه، یعنی حیوان میخوره، میخوابه، احتیاج داره و بر اساس غریزه فعالیت میکنه و بعد از یه مدتی هم از بین میره. ولی انسان مثل حیوان نیست، چون یک قوه‌ای در وجودش هست که اون قوه تشخیصه و به همین دلیل که فکر میکنه، قوه تشخیص فکری داره، میتونه بر اساس اختیار عمل بکنه یا وضعیت رو تغییر بده. آیا میشه اختیار رو ثابت کرد در انسان که وجود داره با این فرضیه که هر چیزی علت داره، یعنی رابطه منطقی ضروری بین اصل علیت و اصل اختیار یک مسئله مهم، پیچیده، فلسفی، مذهبی و از جمیع لحاظها میتونه مورد توجه قرار بگیره. کسانی مثل ایمانوئل کانت این معقوله رو دنبال کرد که آیا واقعا اختیار وجود داره یا به عبارتی این حس اختیار وجود داره در انسان یا خیر. خیلی تحقیق کرد و به این نتیجه رسید که اعتقاد به اختیار، اعتقاد به روح، بقای بعد از مرگ، اعتقاد به خدا، این سه مقوله قابل اثبات نیست، چون هر دلیلی که ما بیاریم از ذهن ما سرچشمه میگیره و مخلوق فکر و ذهن خودمون هست. بنابراین دلایلی برای اثبات این سه مقوله نمیتوانیم به طور منطقی ایجاد بکنیم، ولی آنچه که توجه ایشان رو
جلب کرد در کتاب معروف خودش Metaphysical Principles of Moral که اصول مابعد و طبیعی اخلاق رو مورد بحث قرار میده، میگه اگر معتقد باشیم شاید اعمال اخلاقی تر هست.